مواردی بسیار مهمی توش هست، باید بگم اون به مردم و جوانان داخل کشوره. عزیزان من، رهبری کنونی این انقلاب دست شماست، نوع حکومت را هم خود شما انتخاب خواهید کرد. همه هم در خارج از کشور گفتن که سخنگوی شما هستند، فریاد شما هستند. شما ادامه بدید. من اینو دوباره تو پرانتز میگم چون نمیتونم بازش کنم، تو پرانتز به شما میگم، قدرت جهانی پشت سر شماست. اینه که شما ببینین جهان از شما الان داره حمایت میکنه، پارلمان فرانسه میاد تصویب میکنه که از انقلاب ایران پشتیبانی بکنه و تمام رسانه های دنیا با شما هستن، این یک حساب و کتابی تو کار هست. یعنی یک قدرت پشت شماست و این قدرت تا موقعی که شما باشید با شما هست. رسانه های جهانی همین روست شما هست تا چرفشه فرمودید CNN. من میخوام به شما بگم شما الان رسانه ای در جهان پیدا نمی کنید که از انقلاب ایران پشتیبانی نکنید. بر همین اساس یادتون باشه آقای شرفشاهی، من اینجا در برنامه خود شما سال گذشته اعلام کردم که این قدرت جهانی یا چپ الان با رئیس جمهور چین درگیر شده، اعلام کرده که رئیس جمهور چین باید چه بکنه چه بکنه و و و و گفتم به زودی جنگ اونجا شروع میشه. اگر حمله اوکراین پیش نمی اومد، این انقلابی که الان در چین هم شروع شده زودتر پیش می اومد. و اوکراین چه پدید اومد، یک سری بازیار به هم زد. به همین خاطر شما ببینید آقای شرفشاهی، چین رفتن چین توریست خبر دارم میتونم بیان گزارش بدن. شما در چین در توالت های عمومی یا خصوصی که برید دوربین شما رو کنترل میکنه، هر جا که برید دوربین شما رو کنترل میکنه. با همه اینا مردم ریختن علیه شران شعار میدن. در ایران 2.5 قهرمانان مردم تو میدان هستن. فقط باید این پدر مادراتون رو بکشید بیرون اینها رو. باها نکته مهم آقای شرفشاهی، توی فایل صوتی تاکید میکنه قریشی قاسم و میگه که از مقامات بلندپایه امنیتی میگه ما گفتیم آقا از روز اول تا میتونیم ما ماکسیمم هزینه رو بدیم این خانواده کشته ها رو مستمری بگیریشون کنیم و هر جا مستمری بگیر کردیم موفق شدیم و ما پول به اینا بدیم در اختیارشون بذاریم و اما کاری که با خیلی کردن. ولی قهرمانانی شجاعانی مثل کیان عزیزم که یک فیلم 20 ثانیه آقای شهرتی داره میبینیم از کیان، که ببینید یه بچه 9 ساله دانشمند 9 سالشه، خانوادهش هم محکم وایستادن، مادر عزیزش هم اومد شجاعانه نظر پخش کرد در اونجا. خانواده ها نیستن همچنان که وقتی سید ها رو میزنیم، همه سید ها نیم الان سید های زیادی کشته شدن تو این تظاهرات. این 16 ثانیه کیان عزیز رم آقای شهرتی عزیز میبینیم، بعد من گوش میکنم آقای این خامنه ای مشخصا همونطور که گفتید تاکید کرد به نخست وزیر عراق که چون گفت اونطور که شما میگید نیست، ما امنیت نداریم، امنیت مرزهاتون رو شما خوب نتونستید حفظ کنید. منظورش کردهای دلیر و دلاور بود که اینها میخوان کردها رو مثل کرد ترکیه که زد چندین هزار نفر رو کشت، میخوان قتل عام بکنن کردها که از نژاد و تبار اصیل ایرانی دارن و سید علی خامنه ای میخواد اینها رو از دو طرف بزنه، هم از اون طرف هم از این طرف. و همین دلیل آقای شرفشاهی اینجا من تو پرانتز یه نکته که خیلی مهمه بهتون بگم، اونو البته باز میکنم تو برنامه فردای خودم، من اینجا حضور شما و دوستان عزیز میگم. ببینید ما رو سالها ترسوندن که ایران تجزیه میشه و ایران جنگ داخلی میشه. ما خودمون من شما همه از این تز بهره بردیم و گفتیم با تجزیه مخالفیم با جنگ داخلی. من میخوام امروز قاطع اینو بگم، ایران تجزیه بشه نیست. این احزاب خردو ما میگیم به مشهدی، خردو یعنی کوچولو، یه کوچولو موچولویی که میبینید به عنوان تجزیه طلبی برابر دکون وا کردن که بعضیاشون هم از یک تلویزیون تبلیغ میشن و فلان، اینا اکثرشون مامورای جمهوری اسلامی ان. اینو قاطع میگم به خاطر اینکه چند نفرشون خود من میشناستم، اصلا برای من کار میکردن آقای شرفشاهی. روک میگم ایران تعارف نداره، مادر من، پدر من، خواهرم با شما میان اینجا میگم، اینا چند نفرشون برای من کار میکردن، این تجزیه طلبا که الان اینها جد اون موقع هایی که برای من کار میکردن برای 10 دلار 20 دلار 50 دلار هر چی من میخواستم اینا میگفتن مینوشتن تو رادیومون تو تلویزیون کار میکردن. الان هم اینا یه سر نقشون دست جمهوری اسلامی، درست پولا رو عربستان میده ولی از همون روز نخست جمهوری اسلامی تو تمام اینا نفوذ میکنه، آدمای خودش فرستاده که دیگه اخیرا توی چند تا از این رسانه‌های خارج افشا شده دیدی. یعنی تجزیه‌ای در کار نیست. این گروهای تجزیه طلب خردو رو کوچولو رو غیر از احزاب قوی کردستان و اینا، غیر از اون احزاب قوی
آره این فیلمه، این فیلم از کار این اینها رو عرض کنم خدمتتون که جمهوری اسلامی خودش تقویت کرده، انداختم توی اونورور دنیا که آقا که ما بترسیم، ملت نترسید، تجزیه نمیشه ایران. اون قدرتی هم که پشت سر شما هست، همبستگی و قدرت ایران میخواد، میخواد ایران سایروس باشه، کوروش باشه، و از این نترسید. جنگ داخلی هم نمیشه، جنگ الان شده، یعنی دارن هم الان حزب الله دار میذارن میکشن، یعنی فرمانداری که میکشن بچهای ما رو میذارن میکشن، این جنگ داخلی نیست. این دشمن اومده تو خونه ما، میگه ما بیرونت میکنیم، وطنمون رو پس میگیریم، بیگانه در خانه است. این فقط اینه. این فیلم رو هم پیدا کردم 15 ثانیه 20 ثانیه کیان عزیزم، چون کیان از این بعد تبدیل شده به یک سمبل، بحثا از یک سو، کیان از یک سو، یه بچه 9 ساله که نابغه بود. ببینین چی میگه از آب و دانشمندی بودن این فرزند. میشنویم. هست که زمستون آب زیادی داره و همیشه آبش هست، حتی تابستون هم یه مقدار کمی آب داره. چشمه های عرق معروف به چشمه های آب خوردنی هستن، آب معدنی هستن، اونا خیلی پاک و زلال هستن، و اینکه هیچ املاح اضافی داخل اونا نیست. بله، این استاد شرفشه یه بچه 9 ساله آریایی است، یه بچه 9 ساله گرد دلیر ایرانه، با اون مادر دلیرش، و عکسی هم که دارید شما از پدرش در بیمارستانه، پدرش همچنان در بیمارستان، اول شایع کردن که فوت کرده، پدرش میثم عزیزم در بیمارستان است. این ها چنین بچه هایی رو ایرانی ها پرورش دادن. و این بله همین عکس پدر میثم عزیزم هست که حالش خوب نیست و شرایط بسیار بحرانی داره. کودک ما اینه، فرزندان رشید و دلیر ما مجید رهنوردی هستن، که خرسندم که امروز شنیدم حکم اعدامش چیز نشده. و بعد یه مش آخونده چپول شپشوی که بچه های ما این عکس رو واقعا دیدن داره، همین عکس که گذاشتید، این عکس شما ببینید آقای شرفشاهی، در این عکس این بچه های زیباروی اندیشمند خوشفکر سرزمین آریایی باید قربانی این حشرات و این سوسکای تازی بشن که از صحرای عربستان سعودی اومدن تو مملکت ما و دارن قتل و کشتار میکنن. آقای شرفشاهی عزیزم، توماج صالحی عزیز، کل ایران توماج، توماج که امروز جونش در خطر است، جان ایران در خطره. توماج این جوان سلحشور ورزشکار آهنگساز خواننده دلیری که تا روزی که دستگیرش کردم تو خیابون با مردم بود، من ازش عکس ها دارم آقای شرفشاهی که شما میبینین توماج تو خیابون این پشت سر دخترا میرفت در دفاع از دختر خودش، خودش میزد این حزب اللهی که پلید و فاسد رو. ما باید روزانه اینا رو فریاد کنیم و بگیم یک توماج نیم میلیون آخوند ارزش داره، نیم میلیون در ایران آخوند مفخر هست، مو از سر توماج ها کم بشه بچه های امروزی ما اینا رو نمیبخشن. آقای شرفشاهی خود اینها هم فهمیدن، و در همین گزارشی که آقای قاسم قریشی ازش منتشر شده که خیلی مهمه. آقای شرفشاهی من این به شما بگم استاد، شما میدونید، ببینید در یک نشست بسیار بسیار مهم امنیتی که همه سران امنیتی و روزنامه‌نگاران خود دولتی هستند که بورس گرفتن، پول و دلار و بلیط گرفتن، هم میخوان قطر هم برن، روش هم دارن صحبت میکنن، 20,000 تا بلیط رو خود ایران خریده، و اینا در چنین نشستی کسی میاد صحبت ها اینا رو ضبط میکنه با تلفنش که گذاشته تو جیبش و فوری هم خارج میکنه. این یعنی چی؟ یعنی در همون بالاترین ارگان های قدرت ما ایرانی های سلحشور داریم، ایران تجزیه نمیشه، ایران جنگ داخلی میشه. در داخل ایران، در وزارت اطلاع، در سپاه پاسداران، در بسیج، در ارتش، در همه جای ایران ما نیروهایی داریم که از مردم دفاع میکنن و به مصلحت اونجا موندن، مصلحتشون حس میکنن که بتونن این نوار رو منتشر کنن. های استاد شرفشاهی عزیزم، و پیروزی با ماست، و در خارج از کشور شرفشاهی شما این لیستی که منتشر شده در دولت موقت قومی رو امشب ما دیدیم از این عزیز، اینا دارن دنیا رو بچه‌ها رو رهبری میکنن، بچه‌های ما دارن احزاب اروپا، احزاب کانادا رهبری میکنن، اینها میخوان بیان ایران رو تجزیه کنن. اینا برمیگردن ایران با بچه‌های ایران دست در دست هم دولت تشکیل میدن، نوع حکومت رو تعیین میکنن، و ایران آزاد از راه میرسه بدون هیچ دردسری، از هیچ ما رو نترسونن. بچه‌ها ایران باخت،
بهتر. جمهور اسلامی نمیتونه سوء استفاده کنه، از فردا تظاهراتتون شروع میشه و بچه های فوتبال میان با شما. آقای شرفشوی من چون میدونم اینو بگم، رضا عطاران یه فیلم بازی کرده چند وقت پیش، دقیقاً این کار امروز فوتبالیان توش میگه، رضا عطاران میگه بچه های فوتبال که الان رفتن، یکیشون میگه پول گرفته بودن، میگه پول آره شاید گرفته بودن ولی بابا زن بچه شونه که ارگان گرفتن. آقای شرفشایی وقت نیست دیگه، داره تموم میشه، همه شما بگم اینها یک گروه فرستادن رفتن قطر با فیلم هایی که از خانواده بچه های فوتبال گرفته بودن، بچه های کوچیکشون رو، زنشون رو مثل کنیز و غلام پدر سوخته باشون برخورد کرده بودن، فیلم برداری کرده بودن و به اینها گفته بودن که اگر شما این دفعه سرود نخونید، اگر بازی چه بکنید، این زن بچه‌تون تو ایران خدمتتون میرسیم. ما چون بچه‌ها تفلی وقتی خارج شدن که زن بچه‌هاشون و زندگیشون همه تو ایران بود، این پلیدی جمهوری اسلامی از روز اول بیان و عیان بوده که دوستان عزیزی که الان خارج هستن دستگیر شده بودن خبر دارن که چقدر پلیدن اینا. منظورین از این قطر هم نشون بدیم که قرار بوده اینا همه برقصن بعد از پیروزی، اینا هم عکس جالبیه. بله این رقصه، ببینید میگن رقص حرومه، این جمهوری اسلامی فرستاده اونجا، اینا گروه رقص بهار و فلان هستن، از گروه رقص فرستاده دی جی فرستاده آقای شرفشایی، این گروه رقص رو فرستاده اونجا، زنا از تهران رفتن اونجا میرقصن و بعد در کنار همین رقص زنان و دایره زدن اینها حروم زاده ها. شما توی ایران بچه های ما رو مهسا هنرمند بقیه همه این دخترانی که شما زدین کشتین، نیکا و و و و همه این هنرمند به خاطر هنرمندیشون زدین کشتینشون، بعد شما زن رقاصه میفرستین دبی. آقای شرفشایی دیجه فرستادن دیگه، وقت نداره شما گینار بله. دیجه فرستادن موزیکای رقص و آواز و بزن و بخون و اینا، بعد برای همین بچهای ما رو تیرا میشن. رئیسی اگر مردی و اگر این قریشی راست میگه، این قریشی توی گزارشش میگه، میگه رئیسی گفته این دفعه دیگه من خر نمیشم ایرانی بکشم. خب اگر خر نمیشی ایرانی بکشی مردک، اگر این حرفی که اینا میزنن تبلیغتو نمیخوان بکنن، تو باید قاطع بیای تسلیم بکنی مملکتو به دست ایرانی ها، تسلیم بکنی به دست آریایی ها، تسلیم بکنی به انسانهای پاک و سلحشوری که بچه 9 سالشونه. بسیار ممنون آقای سیاوش عبستای عزیز، به هر حال تا هفته آینده با شما خداحافظی میکنیم، شب و روز خوشی رو براتون آرزو داریم. سپاسگزارم. بسیار ممنون از شما. بینندگان عزیز، برنامه ما در اینجا پایان گرفت، همراه آقای سیاوش عبستا و امیر شهرتی کارگردان برنامه با شما خداحافظی میکنم و تا هفته آینده شب و روز خوشی رو برای شما آرزو دارم. بدرود تا درود دیگر.